جان رضا کجایی بابا؟ منتظرتونم. آره دمت گرم دمت گرم. منتظرم انشالله هرچی زودتر بیاین. فدا تو. خدافظ. اوه نزدیکن مهمونا. دوران همخدمتی یادش بخیر. خدایا این میوه ها چقدر گرونن، اصلا نمیشه خریدی میوه ها رو. وای قیمت ها آسمون. خدایا. خب این از این ببرم اونجا. میوه بیسکویت اینا رو بخورن بعد شام بهشون بدم. میوه آماده شد، اونم ماهی، اینم بیسکویت. خب دعای سال چی بود؟ یا حی القلوب القلب. نه یا زنگ میزنم. خدایا سال پربرکت و پرخیری آرزو میکنم. یا الله اومدم. بفرما. یالله حاج حلیم. سلام حاج حلیم. خیلی وقتی ندیدمت. تو از کجا ما که راضی نبودیم حلیم جان. ما اصلا راضی هیچ چیزا نبودیم حلیم. یالله جلیم. یالله حلیم جان. خوبی؟ قربونت. میوه چی اومدن؟ من منتظر کسی دیگه نیست بیرون؟ مگه منتظر کسی هم بودی؟ داداش اینو بگیر اینو. چی کار میکنی؟ صاحب شما این طرفا منتظر دوستات بودی. حقیقتش خیلی عزیزی. مهمان داشتم. بله دیگه میدونم که ما مهمان نیستیم حلیم جان. خیلی شما تاج سرین. خدا وکیلی سال نوی قشنگی گرفتی حلیم جان. عجب سال نوی. عجب موزی. عجب سال نوی. سال نوی به خدا. خیلی عزیزی ها. خیلی عزیزی به خدا. چاقوال نمیده بابا. چاقوال نمیده. اینجوری نه. اینجوری چکن. خان آباد شیاب که نداشتی. مرد سه قسمتش کن. نوش جونتون. نوش جونتون. خیلی خوشمزه. بابا تو خوردیه؟ یا بعدی جمع تاجه بزرگستی بیدی.
اومد مشغول شو بخور سال تحویل ندیدی خیلی خود مزه به خدا حلیم دست در نکن. از کجا خریدی اینا رو؟ ما کجا؟ واه عالی. خیلی ممنون دست در نکنه. خیلی ممنون دست در نکنه. خیلی خوشمزه بود. خدا بیان واقعا حال دادی به ما. سال نوت مبارک. عجب رسم زمونه خونمون عیدا پر از مهمونه میرن مهمونا از اونا فقط زباله میوه به جا میمونه کجاست اون کیوی چه شد نارنگی کجاست اون کیوی کجاست نارنگی موزم کجا خدا میدونه موزم کجا خدا میدونه همه رفتن کسی دورو برم